ساکن 32 ساله جماعت ایوان تاجیک نویه کوهستان مشچو روز 27 اپریل در نزد بازار برکت نویه باباجان غفورов هنگام فروختن خاکه طلا دستگیر شد. او خاکه طلا را که داشت 8100 سومونی یا حدود $700 نرخ کرده بود. طبق خلاصه تشخیص ناظرات دولتی ایارگیری وزارت مالیه تاجیکستان، خاکه مصادره شده فلزات قیمت‌بها بوده، وزنش 19 از ده 80 گرم و ارزشش با نظر داشت ایار میانه 11795 سومونی و 42 درم را تشکیل می دهد. به ضد ساکن کوهستان مشچا بر اساس قسم یکم ماده 248 کودکس جنایتی تاجیکستان پرونده گشودند. به او بر اساس این بند قانون برای داد و گرفت غیر قانونی با فلزات قیمت‌بها همچون جزا جریمه به مبلغ از 60,000 تا 90,000 سومونی یا محروم ساختن از آزادی به مهلت تا 3 سال تهدید می کند. روز 2 مای تخمینا ساعت 12:10 نابالغ عبدالله بازارов سال تولدش 2013 در حدود دهه صوفیان زیر چرخ ماشین اوپل استرا مانده در راه به بیمارخانه بر اثر جراحت‌های وزنین برداشته‌اش جان داده است. به سمت دهه صوفیان از عهده اداره واسطه نقلیات نبرآمده است. شام 9 مای یک کودک 4 ساله از ناحیه نورآباد در کیلومتر 133 راه وحدت نورآباد رشت در زیر چرخ ماشین مرسدس جان باخته بود. هر سال بر اثر صدمه ها در راه‌های تاجیکستان تا 400 نفر از جمله 10 کودک به هلاکت رسیده